سلام. چی؟ چه خبر الان؟ من عروسی کردی؟ خوبی حالت خوبه؟ دیدن لابد آخ چی؟ مبارک شد بود. الان اومدم شیرو تا چند رو مرکزی احمد. آقا خان بیرون دست ثابت کنه. حالا راستی بیاد. چی پرسو؟ خامنه. یازده میگه. فهمیدی؟ تایی خواهد نور. خبره کوره تو. من فقط همین بیبی بیشتر داری نمیدی. همین اینقدر بیشتر قیمتش نیسته. همین یه چیزی بیشتر سر نمیارزه خریدم. سبک پراست. خودته. زحمت میدین به ما میشه؟ زیبا چوبی؟ فقط گوته باش حرف زی؟ باش حرف زرم بشم مقابلت بسیاری مشکلات خورده الانم بارداره زیبا؟ چند وقت بار من؟ زیبا؟ محمد باره به تام دوار داد ندرسه میزانم هیچی نخواسته نشد واسه چه بیشتر میانو؟ اون ابدی بالا بینه؟ ها؟ همون ایتو چش اول
کم چه چی راست کنم نمیسی چی هم دونی چه من دونم چی شده؟ نه زیاد نه خوب هم دوباره بازی الو الو durando همه میمونم چی چه میره نو sandı گفتن کاروازو بتونه اگر مهمه طبیعی انا مهم بخیر مثلی قبلی بود که ایتونی هم رام رو بدیش کدامه باش خدایا نبا دوباره مثلی قبلی بخیر سر سر باش خداحافظ خدیجه دونم مو دویم زنگ زی دوباره نون چه دوباره من تشون نگید چی؟ نون تو زنگ زی من بیو تو چه سری قبلی خراب تو بتونه کامل سی باش فهم یا حتما کار مهمی باید داره باش احمد چه کردی؟ نه مجبور من کارش بتونه اصلا کار افتاد تا من نشد باش برو به سلام در بزن
آشغال عوضی
پیله بریم به حتما پیل شریعتی سونو زقدت شدی با این لاحل جرم حسه برای اصلا پیل نکمه خدیجه و سینم قبلش به علم سینم تداشم علم ایمه دیرم که هر کاری بخواستی مثلا علم عوض بیام پیانه پرستامون بیرم دیریش تو آره ببین باید آره سیتی پیانه پرستی ها؟ از سیتی پیانه پرستی ما رفتم داخل سیتی پیانه پرستی رفتم داخل برو داخل سیتی پیانه پرستی سر هونه ایمو ها؟ من هونه ایتبی این خونبی سم خونبی حق خونبی مزد کلام خونبی زن خواهد رو پروشی بده کن میگه اومد بخودم سکو ولی نه سکو اومد بخود برستی بیاد اومد به خوبی باد حفظه گرون پلاست بیا یا سم منه قشنگ گرون مثلا وقت حق گفتی نه او بلانه مثل نوبه گفت نیدمت گفتم حالا چی دیتولوبی میگیرم یا چی ده یارم الان میخواد دید میخواست همون منو پروشم به تو ربطی نداره اون از زنده کنم زنده کنم و باید چه زنده کنی تو دم پروشم به سکن با تو زنده کنم دید میخواست همون سی تو خبه ابو اشغال ایادتی خواستم به هیچ وقت میخوام آواره میکنم بخاطر تو بینم خدیجه اون نبت گفتم چه صافت ما دوش بینم بسی تا قردش اوزو برخونه من پروشم سی تو بینم عزیزم سهممونه حقمونه دیدم خواست وقت افراختمش الان داخل شدم قیمت شدرم همه شدرم پیا همون مسئلش بیوتی خواب یا بیوتی خواب یه چیزی هستم خونه این میدید الان اقل دور برای سلام خود یا برای سلام بدم از سلام برای سلام سری کاری تو چردی خیده سی کاری چردی سی کن خلاص سر ایگم خبه و پراسر من که خبه رو تو بکشم از این کاری تو چه سیکو من تو بدم ستیان برکه آشقال امازی چی برم سراس آشقال اینو نگه سراس خیلی زبرم آشقال اینو سراس سیکو ایا دیتی خواه سامه بسون ایا دیتم نیخواه او پیانه دیری خو او مسید ایگو آمه دام سهم شریسونه تا بینام نیام یه کاری بزن خیلی تا سوخان من بزن شنابش پیلی شم امروز وارد سکنه ایا دیلت خواست خوب پیش بده ایا دیلت نیخواه نفیشه هیچ ترکنی بری کنی سامی کنی تو چی بخدا خود ایبری ایدوزی خلیتا ایگو سهل چیگو خلاص آشغال عوضی بدم سر میگم سر سیتی هیچی نیپم اومد کنم بکشم برم سر سیتی بکشی سری کاری جایی بی اجازه داری داری بکشی بدون اجازه دست خون بی عزیزم یه مال تو مال چیه چی هم پشت دیدم خواست همون بی پلوختمش الان هم درستم تو درسته چون من خم آواره کناسی تو تنسخی باید آواره کنم میگم اگه دلت خواست سامه بسون سیزه میارونم سی همونه مردم تو سمیخه سیزه میارونم خواهراستی که بیا سر سنده بیام تیتو بیام تی همچین عالم پس خوبی که هر همشی بدمت بعد بدمت خفه بسون نخوری زنده کنی عزیزم حرامه دلو میخواه زندگی سیکار که جاق ما نیستی چه صافه بقید آخته میگه گردی بوده مرد خفه بوده بسرم بیرم بسرم بله آقا ما خونه مردم آقا خان بعدم چه صافه بیام میگوسونو بده بسرم سیکو هی بربر نکن ایگون بعد خوب ندام مدام رو بینم تو چه میسی بینم خود بعد از تو سیدی چه میسی بینم؟ ختم پرمسیه که میگی تنام همین الان اکنون بفروشم همین الان خواهم بدم قرارداد شکمندم به تموم اگه عددی قابل پیل زور که بیا همون اندازه که گفت به بونگا گفتم بیزمش که بیا بلوم ببرده پیکارت اگه هم دلت میخوام تا یه شریک شدی نه هم همین بیا نه همین دمه نه همین بیا و کل دیری دیست تابی یه بار بیا دادم شش کنم یه بار یه چیزی بفرستیدم بودن نگو نه خیلی ساعت ببر صاف بدم میخوام واقعی کار چیکین خبر با ما زندگی داریم آبرو داریم بدم از سرا ایگو فقط ما آبرو داریم تو فایده ندارم این پرستی یا برای یا میرته برای تو دقیقه مردم در آبرو ما نداشتیم چای مایت تو میخه ها و های مایت برام در برام سیکو باد همین چیزی های زلیل تعلیق خالق کنم خلیده هر طور دیتی ها هر جور دیتی خواهد سیکو باد همین چیزی های بداوه
همینطور خداییقشی وحشه خشی داره حیوانی عزیزم حیوانی وحشی همه کار بد بریایی خطی بلا سلام تو همه کار بد بری اما تو چرا؟ ها؟ باز همین هی دفعه مردم باز هی من هر کاری که من سیخومه انجام میدم من خود داخلی هونه زندگی کنم هیچ که نیسته خیلی تیلا داخلی هونه خب من همون خیلی تو نیاز سر هونه زندگی یه تاریخی یه مشتری فرستی بله عزیزم این رو سیخومه من عزیز تو نیستم عزیز تو نیستم عزیز تو نیستم عشق من بلا سلام بلا سلام بلا سلام بلا سلام بلا سلام بلا سلام عاشق سلام بلا سلام قیمتی ترسم بلا سلام چه صافت چه روان منو چی چلیه امروز ما قرارداد بندم سیکو خدیجه من تو سمت میخواستی من پیجی خواستی ها خب بیایو یه سمت یک پیجه حق داری اگر یک چیه بسیکیده برم سبکی تا بیام یه باده حق نداری یک چیه بسیکیده برم فقط همه بی به این بیشتر داری نبی همه اینقدر بیشتر قیمتش نیسته همه یک چیز بیشتر سر نمیارده خدیجه سبک پراست خودته به بیکانی سو تکس نمیشموری خیلی زن درست آفرین یه بار ده هم یه الان دن همین دارم کارو بچه یه گونه مو چی اینطوری یه چی نبفرستیدم مثلا برم کار باتون آرام برن سیکو اوسه در خود دونی نکستی سیسه میشه سخت ها؟ اون اول پیده بده ایه برن خدا صافت نه نبینیم نیچ با برای طرف داری نبینیم باشه سیکو من تو نبینم مثل من هم سمت خوزم تخه مرده همه یه بینی ولی من نمرده شم برن همین که حق نبرسه اون خوش خیلی عزیزم یه حق که رامی نه حق بده من وظیفه همین چیز مثلا حق بود من پیل نکنم بعد نبرم برات سنو بدن فراست من گفتم خدیجه اصولی فرق چه الان هم فرق فردانم سیکو خدیجه برا با هم بیبره کارک بیه تا به آزادش کپاو تو برای سرا لازم بیبره نشه کاری کنی برای سرا عاشق لعنت بدهی بنام اگه بخواست صاف ببینه با این صاف میبود عزیزم باید آدم حقش شد نفیش کرده چی حقش نمیشه الو سلام خوبی؟ حاضی خوبی سلامتی؟ ممنون دست در نکنه ها تازه اومد ها سهم ندا دست در نکنه خیلی ممنون واقعا اونم خدا توت ندا سرم خیلی ممنون دست در نکنه نه دیگه میخوابرتش ممنون خدا
خامنه این بار فرستن چیه؟ احمد اومد؟ پیچان فرستن میکنی؟ سلام. سلام بودم چی؟ چه خبر احمد؟ من عروسی کردی؟ خوبی خبر خوبه؟ جوان طولانی لابد آخر چی؟ مبارک شد بود جدا. بیا داخل بیا داخل مبارک شد احمد پس تو نخواهد میکردی؟ نه آخر دستاسی بود. هم یه روی رو رسانه چی؟ فکر نخواستی من قابل گیر کنی؟ آره. دوشم. خب بشین طبیعت سایی برمست احمد بیا. استاد. هیچی چی؟ همین زینه چه؟ او زینه جوم سینه بخون زینه زینه جو مطمئنی زینه جو؟ زینه جوم خدیجه است سیمو نگفتی اصلا تو جو نوشتی سیمو تعریفی نداشتی اون سیتی نگفت من بگو چه کلاتی نگفتی سیتی نگفتی تو سیتی گم خسر چه نیگو مثلا تا 19 کن بعدی که سه اول نگفتی چه تو گنده الان چی خیلی چیونه که زینته اون زینه جوم میوزی پس زینه معچی سیتی گم زینه جو ته برفرت سیتی زنی زیشتی کابیا برای خیلی چی نگول بزنی میدونم یه زینه نه مخدونم زینه ها خیلی سیمو آه نگفتی چی چی قشنگ مرکز زینه چی نگول بزنی چه میخرم ایگو بوزه دارم اصلا اولا جو نوشتی جو نه نوشتی تو کشم بجای بوزه چه دارم ایگو زینه جومی و مایل واسه اون زینه واسه بگو دیانش طولانی سکو دیگه خموس هست با نیگو الان خیلی بگوی الان نیگو زینه جومه بتام سیت بگو جوم الان خودش که خبر نداره چون جوم داره خم سیت گفتم یه جو دارم الان زنده خواست قبلش خب از سیت بگم خب گوشم بیت تو نیخوا الان سیمو قبلش زینه جو اصلا با کل دونه از زینه جو سگو یه اسمی خدیجه حافظش نامه دست داد مریض یه دوست دو خونش رو با آدم میگه خب یه کتسش میگم شویش خیلی ازت خیلی نیست بگم بودم یه چیز پای سرش حافظش نامه دست داد خب الان اومدم شیرو تا چند رو باز مرکزش احمد. آقا خان بیرو دست ثابت کن خان راستی بیاد چی پرسو خامنه زینه جو یا یکم زنده جوم بودی چی کسی آخه تو چه کردی زلت چی رفت زلت باش آقا چیز زلت خواهش بپرس میفهمی آقا. چی بخری؟ میخواد توی خواهی چند پرسان تا الان چیه چی خیلی رخصت چه عملی بیالا من احمد سی آخر زمان هر چیزی باور نیکی یه الان یه زینه جومه خواستی که جوشم خب حد سه میدونم تو زینه شی قطعا که کار رفتار معلوم زینه جوش نیست یه قطعا اصلا سینه آرزو داره آرزو من تو زدم نه بیس نه حلاسش نگفت زکوی ما چند سال با همی الان یه زینه جومه خود بی باوری کنی خانم راستی گو مزینه جوشم نه چطور تو بگم چه باور سکن من فراموشی گرفتم بی تا یه مدتی نه نه مریض خدمت گفتم و یه مریض احمدم سیمو گو چی خواه عروس کنه ولی نگیر به ایزیت خواست من با تو آشنا کنه بعدش احمد ببین الان خصوصیت قبل سیمینه گو چه مثلا جو دارم زینه جو دارم بعد اینه که زینه جو و الان سیتی گم خب من میخواد من حتما چیزی نمیزم چه سینه میخواد گفتی سیش خب نگفتی یه چیزی نمیزم چه سینه نگفتم خانم بیا بشین عزیزم بیا میخوامش. بیا یه دقیقه بشین میخوام بیا یه دقیقه عزیزم بیا بشین بیا بشین تصدیق بگو به خدا راستی گم مزینه جوشم خود تو چی وای زینه میبینی پمی وردش میمونه چه کنه خاطر برد میشه جای دیگه زینی فهمی راستی گو آقا خصوصیت قبلش نگفتیم زینه جو دارم این خیلی عجیبه قبلش نگفت یه چیز ساده یا زینه جو خب درسته احمد دیگه اشتباه چه اتفاقا خواست منم با تو آشنا کنه ولی فرصتش پیش نمیاد خیلی هم با مثلا آشنا با قبلش میشه چیز الان واقعا من خودم بدونی من اصلا شو چه بگم چی عروسی چردیم چه احمد گرفتیم اخ چردیم اومید اصلا چه بگم تو نه نسم تو زینه جوشی شد چرا می اصلا ایگون من نه نسم سی خیلی سیمتیم کنی الان بشین یه لحظه سکر همین حرف رو قشنگ معلوم تو زینش شو چه بیام اصلا شو چه به خدا من اصلا زینش نیستم بشین ایگم اگه زینه میبینم یه ورد جوری سیتسه با یه ورد میبینم هنه سیتسه
اصلا قبلش نگفتی واسه قبلش نگفتی زینا خب من چه دونه تو چیزی نگفت سکون خیلی تو خود باید حرف نگی نگی قشنگ تاسی توضیح بدم سکون به خدا میزنی جوشم اصلا سینش صد اگه عمل سینه زنده راشته سیسی خود نسته سیسی اصلا عوضی خب اگه زنده راست شد ببین اگه سکون توضیحش نمیگی سکون خود قبلش هم میگه زینه جیوم سیسی اصلا هیچ در خانواده من نگم خانم سکون یه لحظه گوشم بجه از این زینش بیرون خود تو قبولی شدم با تعرضی کنه مزینش نیستم مزینه جوشم اینه بفهم جو کن فعلا میرم به زندانه همونجور من اصلا حالا کنم چی جز نده همه سینه قشنگ توضیح دام سکون آرزو گوش ندید ما هم زینه بینا هیچ که به این زمان اصلا خبردار نیست هیچ که ما میخندیم اصلا فقط خمون ستا دونی بتره بعد خواهشی کنم سیش که هم خواستید قبلش هم نگفتی خب من الان دارم سیتی کن خب میخواه الان سیگو با قبل سیگو بگفتی احمد سیش بگفتیه راستی گفت اینه حق داره حالا من اشتباه چون سیتی نگفتم من الان دارم سیتی کن دیگه نیگو سال با من برای این زمین جومه الان من شرمنده خود باورش سکون من خدمتی گم عذرخواهی کنم اگم بوش الانم احمد یه اشتباهی چه الانم همه اسم زینه جوشم ایرانو به لطف احمد داره از اون مراقبتی که مثل من فراموشی گرفتم بی الانم با عنوان زینه جوش فقط ایرانو من زاین نارم چه برم به خدا انده تا احمد نیومم هیچ زان نارم انده رفتم الانم یه توی بخری توی الانم توی تا بخر بگو که قصه بزنی ما کارم بی بگو الان هیچ زینه جو نیام یا پیزه میکنه الان دونو میگرده ولی حق داری به پیزه اصلا نیموی خیلی از ما مثلا جان داشتم به خدا من هم جانشی چه وقتی یا داشتم بعدش هم احمد خوش می‌آمد می‌خواستم برم احمد خوش می‌آمد احمد یعنی چی چه حرفی می‌زنی هیچ نگه تو ساشه داد اون وایس رو بعدا تو صحبت با من دوی بی الان همه روش نمیه پی زندگی اصلا واقعا خود شرم نمیه ها باشه عزیزم اگه تو اول که زینه جون یا پی مثلا سیکون من وقتی کنم اگه دل تمنین ها من این روم خدیجه نگاه کوری چی دیگه باد برم آرزو برو باد کورو برم برو کورو خیش کنه بغل از مینا ما الان زاینا سب کو یه چند روز مونده هم بده یا جا پیدا کنم بعد دیگه برم با همین الان برم بیت الان خیلی بسیار همین الان بزن همین تو حق داری چه تی زندگی کنی ولی آدم بناد زینه شو حقی داره مثلا تو بیای با ما زندگی کنی خود هم باوری کنی واش ما هم میگم شرمنده واش من نونه فقط واش همین فقط یه بخشش من کار دارم با احمد فکر کنم الان بدتر اجتماع شما با تو خب من همه چیزی با تو صورتی میگم چیزی گوشم نیجه تو سوال نیمی سازن بالا نیمی الان این سینه جوم خودی باوری شدی تو خودی باوری شدی خب من دلوی کنم اصلا حرف خشه باوری تکو نمون تمام خیلی کنیم خیلی وين روز من زين دبليو زين خراب ما كلش خود خراب هم محمد زين عارف دوباره محمد زين واش سيتيو ما اول احمد واش تکو ما با تمام خانواده قدش فقط بر خاطر اینو بعد اون قبل رویالش اینطوری يدرو چه متیم به خدا میگی دروغ نیسته این بابا چی رو درست راستی گوی اگه بس زنش نیدشتم که تقسیم نبسته سنه فقط به خاطر موی احمق که من با تو تکو در هر چی بینمون تموم بی فهمیدی کامسه نخیلی تکو هیچ اصلا هیچ حقی داشتی من بازی بی فهمی میگم با اصلا احساسی که اصلا چه نمیشتم تو بازی ندارم چی بازی دیگه چی تو من با حق داشتی با بازی کنی اصلا این برای کل جانبه هیچ وقت میاد زاری که زاری زندگی نفهمی این اختم بهتری بودی میفهمی اصلا میگم من نونستم بعدش اگه ایخه ایخم برم زندگی خیلی خراب نکن برم آرزو برای کوه هیچ کنه نار بغرد برای کوه تکو و هیچ کنه علت چی بود فهمیدی علت چی الان چیزی که الان مشکل است تکو اصلا من تا اول زندگی خراب نکه زندگی اصلا میگم
توضیح دیگم ایگم اصلا تومت بسه. یوتیخ تا خواب ما سیکو سیکو اینون یا جای بری یا جای آره، یا زشت. می‌خواست و یا تو تیچینه زشت. تیچینه راه کرد جای میره تو بابا یا جای میره فهمیدی تایی خواهد نور خبره کوره تو من نبودم سیکو اول اشتباه خود کرد الان سیکو اول زده قشنگ پنکو کاری کنی تو پنون سناچه خدارم حال من نمی‌بتیم من حرف نمی‌زنم آقا گوشم میخوام آقا داری میخوام خبره میخوام خبره کن وقتی همین اول زنده چی ایتنمو به در نمیخوام بگم یه لحظه گوشم بجم میاد دیگه باش خب بگو سر کن بگو سر خدارم بتیکم بگم زینی جو زوکشی بتیکم بگم زینی جو تا ایرو باز گوشم بجه دارم بگم واسه دیگم فکر کردیم کورا خیلی حرف لبمون بزنیم